اما مذاکرات برجامی در وین همچنان ادامه دارد. همکارم هانا کاویانی در وین محل مذاکرات حضور داره. هانا، از روند مذاکرات بگو. بعد از درخواست روسیه از آمریکا مبنی بر ضمانت نامه کتبی، واکنش‌ها چطور بوده؟ شاید بشه گفت روز یک شنبه مهمترین واکنشی که به درخواست روسیه مطرح شده توسط وزیر خارجه ایالات متحده آنتونی بلینکن بود که در اروپای شرقی به سر میبره، بسیار درگیر موضوع اوکراین هست، اما در یک مصاحبه با شبکه CBS مورد سوال قرار گرفت درباره این درخواست روسیه، چرا که این هم مرتبط با موضوع اوکراین هست. آقای بلینکن معتقده که این اصلا موضوعیت نداره، چرا که تحریم هایی که حالا بر روسیه داره اعمال میشه ربطی به همکاری های روسیه با ایران در زمینه برجام نداره. وقتی که ما از همکاری روسیه و ایران در زمینه برجام صحبت میکنیم، منظور مثلا همکاری در تاسیسات هسته‌ای هست یا انتقال اورانیومی که اگر اینجا توافق احیا بشه باید انجام بشه و پیشتر یک بار روسیه این را انجام داده. اینها اقداماتی هست که آقای بلینکن معتقده که تحریم هایی که امروز بر روسیه داره اعمال میشه ربطی بهش نخواهد داشت. اما سردرگمی همچنان به نظر میاد که وجود داره. روز یک شنبه عصر مذاکرات اینجا در هتل کوبورگ انجام شد. آقای باقری 2-3 ساعتی رو اینجا با طرف های اروپایی و چینی گفتگو کرد. روسیه بخشی از این مذاکرات نبود و به نوعی نماینده روسیه میخائیل اولیانوف در وین که خیلی پر سر و صدا بوده در طول هفته و ماه های گذشته، این یکی دو روز اخیر رو به سکوت گذرونده و هیچ اظهار نظری نکرده درباره صحبت‌های رئیس خودش سرگئی لاوروف. هانا، این مذاکرات در حقیقت همزمان شد با جلسه فصل شورای حکام که باید برگزار بشه. یکی از سرفصل‌های این جلسه موضوع ایران هستش. با توجه به سفر آقای یروسی به ایران و بیانیه مشترک ایران و آژانس برای حل مسائل باقی مونده، فکر می‌کنی که این توافق چه تأثیری بر روند پرونده ایران داشته باشه؟ این اولین بار نیست که ایران در آستانه نشست فصلی شورای حکام به یک توافق داره دست پیدا میکنه و این توافق میتونه موجب بشه که قطعنامه محکومیتی که ممکن بود به دلیل عدم همکاری ایران باش مواجه بشه رو به کناری برانه. احتمال داده میشه که در این نشست فصلی شورای حکام قطعنامه محکومیتی نباشه، چرا که حالا آقای گروسی در تهران به این توافق دست پیدا کرده. اما این توافق به معنی این نیست که سوالات آژانس برطرف شده. در طول این هفته هایی که در پیش رو داریم تا پایان سال 1400 و بعد از اون تا خرداد ماه، ما شاهد این خواهیم بود که همکاری ایران آژانس باید شدت بگیره، ایران پاسخ به اون سوالات آژانس رو بده. اگر نه، نشست بعدی شورای حکام میتونه جایی باشه که قطعنامه محکومیت به دلیل عدم همکاری تصویب بشه. در نهایت موضوع ایران به هر حال هم موضوع برجام هست، نقض تعهدات برجام و گزارش دیگه همکاری های ایران در زمینه پادمان ها با آژانس. هر دو مورد آقای کروسی گزارش های خود رو به شورای حکام خواهد داد، اما پیش بینی میشه که در نشست روز دوشنبه که آغاز میشه در شورای حکام فقط موضوع ایران موضوع بحث نباشه. به هر حال مسئله حساس تاسیسات هسته‌ای اوکراین موضوعی است که مورد توجه سازمان انرژی اتمی خواهد بود و در اونجا دربارش بحث خواهد شد. مذاکرات برجام اینجا در وین ادامه پیدا خواهد کرد، علی‌رغم اینکه پیش بینی میشد توافق آژانس راه رو باز بکنه برای دستیابی طرفین به توافق احیای برجام، همچنان موضوع روسیه یکی از موضوعاتی است که کار رو کند کرده. اما تلاش ها برای آماده سازی شهر وین برای حضور حتی وزرای خارجه که رافائل گروسی گفت آقای امیرعبداللهیان علاقمند به این که برای توافق به وین بیاد انجام میشه، تا اینکه اگر توافق احیای برجام به دست بیاد این شهر آماده برگزاری نشست نهایی اون باشه. هانا کاویانی همراه ما بود، همکارم که برای پوشش اخبار مذاکرات برجام در وین حضور داره.